بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و شب بخیر بینندگان محترم شبکه خبر. افتخار داریم که برنامه گفتگوی ویژه خبری امشب رو در قالب رویداد ملی ایران جان از فارس ایران، از مرکز استان فارس صدا و سیما شیراز تقدیم حضور شما بکنیم و امیدواریم که بحث امشبمون مورد استفاده شما قرار بگیره. امشب در برنامه گفتگوی ویژه خبری پیرامون مهمترین تحولات منطقه صحبت خواهیم کرد با توجه به شکلگیری آتش‌بس بین حماس و رژیم صهیونیستی و همچنین برگزاری اجلاس شرم الشیخ و اتفاقات مختلفی که طی به ویژه هفته گذشته در منطقه رخ داده. امشب سعی می‌کنیم که چشم‌انداز به تحولات منطقه رو با حضور دو مهمان ارجمند تحلیل و بررسی بکنیم. دعوت می‌کنم که با مهمانان امشب ما در برنامه گفتگوی ویژه خبری بیشتر آشنا بشید. بسیار خوب، شب شما بخیر. در خدمت شما هستیم و گفتگومون رو آغاز می‌کنیم با دو میهمان ارجمندی که در استودیو هستن. سردار اسدی سلام عرض کنم خدمت شما. شب شما بخیر. خیلی خوش آمدید. ممنون از حضورتون. بنده هم سلام خدمت شما و بینندگان عزیز دارم. شب همه عزیزان بخیر باشه انشاءالله و انشاءالله منتظر ظهور آقامونیم که انشاءالله در جوار مردم خوب استان فارس زیر سایه امام زمان انشاءالله کشور بسیار آباد و بسیار خوبی رو داشته باشیم انشاءالله. خیلی متشکرم آقای دکتر عزیز. سلام، شب بخیر، خوش آمدید. بسم الله الرحمن الرحیم. اجازه بدید بنده هم عرض سلام و ادب و احترام داشته باشم خدمت همه بینندگان گفتگوی ویژه خبری و تشکر بکنم اول از صدا و سیمای ایران اسلامی که این حرکت بسیار خوب و ارزنده رویداد ایران جان رو در برنامه‌های تحولی صدا و سیما شروع کرده و فکر میکنم برای معرفی ظرفیت‌های بی‌نظیر ایران اسلامی این کار میتونه اثرات بسیار خوبی داشته باشه. تشکر میکنم به نیابت از مردم استان فارس از حضور شما و همه همکارانتون و تلاشی که در این هفته در استان فارس داشتید و برای معرفی ظرفیت‌های فارس. امیدوارم این گفتگو هم که امشب در استان فارس و سومین حرم اهل بیت شیراز با حضور شما صورت میگیره برای همه مردم عزیزم در سراسر ایران اسلامی ان شاءالله مفید واقع بشه. خیلی متشکرم. ما امشب یه بحث کاملا سیاسی و تحلیلی رو داریم پیرامون مسائل و تحولات منطقه با سردار اسدی بزرگوار آغاز میکنم. سردار، خب ما در روزهایی که پشت سر گذاشتیم مهمترین اتفاقاتی در منطقه افتاد بحث آتش بس بود بین حماس و رژیم صهیونیستی، اما اتفاقاتی که حالا بعد از آتش بس داره رخ میده حکایت از این میکنه که به نظر میرسه اونها اصطلاحاً به دنبال دبه کردن در این آتش بس هستن، چرا که دیشب رئیس جمهور آمریکا اعلام کرد که حماس خلع سلاح خواهد شد و اگر که اونها خلع سلاح نکنن ما اونها رو به زور خلع سلاح خواهیم کرد و این اتفاق رخ خواهد داد و در ادامه هم گفته که به سرعت و شاید هم با خشونت این اتفاق بیفته. از اون طرف باز نتانیاهو با CBS نیوز یک مصاحبه را انجام داده و گفته که شرایطی که رئیس جمهور آمریکا مطرح کرده کاملا روشن هست و باز تاکید کرده که حماس باید خلع سلاح بشه و بعد هم باز اون جمله تکراری به نظرم که قبلا ترامپ هم استفاده کرده بود رو تکرار کرده که اگر این اتفاق نیفته جهنم به پا خواهد شد. شما تحلیلتون چیه از این اظهاراتی که بعد از آتش بس داره مطرح میشه؟ به نظرتون اونها به دنبال این هستن که زیر میز این توافق بزنن آتش بسی که اتفاق افتاد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. درود میفرستیم به ارواح طیبه همه شهدای عزیزی که با مظلومیت در کره زمین جای جای کره زمین به شهادت رسیدن، خصوصا مردم قهرمان غزه، مردم قهرمان فلسطین که انصافاً در این 2 سال اندی که گذشت
بهترین امتحانها رو دادند. من نمیدونم واقعا اونهایی که صاحب عقل هستن به این گفته ها چگونه نگاه میکنن. آیا کاری از دست ترامپ آمد که کوتاهی کرده باشه که حالا بخواد جهنم درست کنه؟ یه بمبای از این سنگینتر، خباستی از این بیشتر، این همه کودک کشی، این همه زن و بچه و آخه کجا مثلا خط قرمزی گذاشته بود که حالا بگه اون خط قرمزا رو بر میدارم؟ بیمارستان رو نزد، خبرنگار رو نزد، آمبولانس رو نزد، چی کاری نکرده بود که حالا میخواد اون کارو بکنه؟ فلذا اینا یه بحثایی است که به نظر حقیر از روی استیصاله، نه از روی توانمندی. خب اینا بحثشون این بود که حماس رو از بین میبرن. الان با کی دارن معامله میکنن؟ آیا حماس از بین رفت؟ حماس گسترش پیدا کرد در پهنه کره زمین، نه که تنها از بین نرفت. من داشتم خدمت دوستان عرض میکردم اون زمانی که حکومت جنایتکار خبیث پهلوی سر کار بود و در اوج قدرت بود، در مدرسه فیضیه طلبه ها را از بالای پشت بام پرت میکردن پایین. حضرت امام رحمت الله علیه فرمودند که شما میمانید و اینها از بین میروند. خیلی ها به این حرف خندیدن که 4 تا طلبه پابرهنه که نون ندارن بخورن میمانند. حکومتی با این وضعیتی که به آمریکا و انگلیس و قده سرطانی اینا وصله، اون از بین میره. اما دیدید که اینطور شد، اینها موندن و اونها رفتن. امروز هم ادامه همون مسیره. خب این دست پایی که به نظر حقیر کسانی که مرتب قده سرطانی رو مطرح میکنن، اینا اشتباه میکنن. همون چیزی که حضرت امام فرمودن، همه این مسائل زیر سر شیطان بزرگه. بله اروپا هم از این شیطان بزرگ حساب میبره. اینطوری نیست که واقعا مردم آلمان، مردم فرانسه، مردم انگلیس، مردم حالا اروپا به طور خاص این چند تا کشور رو میگم، اینا حساب میبرن از شیطان بزرگ. و ایشون هم حالا به اصطلاح خودش دور دستش افتاده که مثلا یه کاری بکنه، اما همه دنیا دیدن که این 2 سال اندی که گذشت نتونستن یک دونه از اسراشون رو به زور آزاد کنن که حالا میخوان جهنم درست کنن که چی بشه. نتونستن واقعا جنگ رو به سرعت تمام بکنن. نتونستن مردم غزه رو از کشورشون بیرون بکنن. یعنی اون چرا که گفته بودن هیچ کدامش انجام نشد. ولی خباثت اینها، جنایت اینها، کودک کشی اینها در سطح کره زمین تقریبا به همه جا رسید و اون فرمایش متین مقام معظم رهبری که اسرائیل دیگه بر نمیگرده بعد از طوفان الاقصی، دیگه اون چی که باید بریزه ریخته شده. حالا من نمیدونم واقعا این اظهاراتی که مطرح میشه به نظر شما اینا در سطح یک اظهاراتی است که داره مطرح میشه، یعنی توافق نقض نخواهد شد، یا منظورتون اینه که توافق رو نقض میکنه ولی توانایی خرید سلاح رو نداره؟ توافق حالا یه وقتی توافقیه که 2 طرف در حال جنگن، میان توافق میکنن که جنگ رو خاتمه بدن. سوال من اینه که آیا حماس چند فروند هواپیما داره که بگه دیگه پرواز نکنید؟ چند فروند هلیکوپتر داره؟ چند تا توپخانه داره؟ چی داره؟ این توافق از استیصال خود آمریکا و اسرائیله که خسته شدن از این همه جنایت و دیدن توی دنیا آبروشون رفته. پس معتقدی که این پابرجا خواهد ماند این آتش بس؟ ببینید آتش بس رو پابرجا نگذارن خودشون بیشتر خسارت میبینن و اینا اجبارن. ببینید اینا مرتب آمارگیری میکنن که ببینن وضعیتشون در کره زمین، در بین مردم اروپا، در بین مردم خود آمریکا، توی منطقه واقعا چه وضعیتی دارن. میبینن روز به روز در حال افولن
و جلو این رو گرفتن که بیشتر از این افول نکنن. بسیار خوب، خیلی متشکرم. آقای دکتر عزیز، شما چطور فکر میکنید؟ آیا فکر میکنید که این آتش بس دوام خواهد داشت یا این اضافه که مطرح میشه اتفاق میفته؟ ببینید آقای خسروی، حالا فرمایشات برادرعزیزم سردار اسدی داشتن که حاکی از این بود که خب میدان جنگ یک میدان واقعی برای داوردگاه حق و باطل بود و بدون شک ما بر این باور هستیم که حق پیروز هست. این نگاه اعتقادی ماست. اما یه مقداری با مبانی و در واقع مباحث روز اگر بخوایم مباحث غزه و این آتش بس رو بررسی کنیم، شاید پاسخ به این سوال ضروری باشه که اصلا چرا آمریکایی ها و رژیم رفتن به سمت آتش بس. اینها که از روز اول اصلا چیزی به نام آتش بس رو قبول نداشتن. از اولین روزهای طوفان الاقصی اعلام کردن تصرف غزه، کوچ اجباری، اشغال غزه، نابودی حماس و خب آیا در مقام عمل کدام یک از اینا اتفاق افتاد؟ غیر از کشتار بیرحمانه زنان، کودکان، سالخوردگان و کسانی که هیچ نقشی در میدان نبرد نداشتن، که این هم هیچ ارزش نظامی و تاکتیکی نداره. هیچ کجای دنیا این رو ارزش نظامی نمیدونن. خب وقتی این قریب تقریبا 2 سال نبرد یک جریان مردمی و یک گروهی که بر اندیشه های اعتقادی استوار بودن و همطور هم که اشاره کردن با کمترین امکانات، تجهیزات، سلاح‌های کوچک مقابل این همه ماشین جنگی، تجهیزات پیشرفته مقاومت کردن. نه تنها مقاومت کردن، حمله کردن. خب رژیم نه تنها به هیچ کدوم از اهداف بجز اون جنایت هایی که رقم زد علیه مردم بی‌دفاع نرسید. چه شد؟ رسید به جایی که نتونست اسرایش رو آزاد کنه. فشار سنگین در داخل سرزمین های اشغالی. این در واقع چهره کریهی که از رژیم در بسیاری از کشورهای اروپایی، آمریکایی، آفریقایی، آسیایی، در همه بلاد جهان راه افتاد. ناوگان سمود، همه اینها خب به نظر اومد که آمریکایی‌ها رو وادار کرد که برای تغییر موازنه نبرد بیان سراغ یک موضوعی به نام آتش بس. بنده اعتقادم این است که ورود آمریکایی‌ها برای امنیت اسرائیل، رژیم جنایتکار اسرائیل، برای در امان ماندن از خسارت‌ها و تلفات بیشتر، برای جلوگیری از افتضاحات سیاسی که در جهان علیه این رژیم راه افتاده بود و برای اینکه بتونه در واقع این رژیم جنایتکار جعلی کودک کش و که واقع بخش اعظمی از آبروی آمریکایی‌ها هم داشت با خودش می‌برد، این رو بتونه یه جوری حفظ کنه، اومد وارد این میدان شد. خب یه شوی راه انداختن به نام توافق و آتش بس که البته اینجا من میخوام یه تفکیکی قائل بشم. مواضع سیاسی ما، رسمی ما هر اقدامی که به هر حال حماس و مردم اونجا برای حفظ جان و برای ادامه این حرکت به هر حال رو به رشد تاریخی و برای اینکه به هر حال از این جنایت ها و نسل کشی ها در امان بمونن، جمهوری اسلامی گفته هر تصمیم شما بگیرید ما پشتیبان هستیم و ما همیشه اعلام کردیم هر اقدامی که مانع از ادامه این تجاوز، این جنایتکاری و این رفتارهای وحشیانه صورت بگیره، جمهوری اسلامی پشتیبان است. موضع جمهوری اسلامی رو بهش میرسیم. الان این آتش بسی که اتفاق افتاده، شما سرنوشتش رو چه پیش بینی میکنید؟ آیا فکر میکنید دوام خواهد داشت یا این حرفایی که زدید میشود؟ ببینید این جواب رو آقای خسروی اینجوری به نظرم، اگر میخواید به تاریخ مراجعه کنیم، به رفتارهای آمریکایی ها، به اقداماتی که در گذشته داشتن، به تعهداتی که اومدن در نظام بین الملل دادن، به برخی به هر حال توافقنامه ها، علل قاعده تاریخ و تجربه میگه آمریکایی ها و اروپایی پایبند نیستن.
ضمن اینکه الان یه تفاوتی هم اتفاق افتاده. اصلا گذشته در واقع هم آمریکایی‌ها و بر کشورهای اروپایی و هم پیمان آمریکا، رژیم که دیگه اصلا بحثش جداست. اینها پایبند به هیچ کدام از تعهدات بین المللی نبودن. مگر تو همین کشور خود مگر ما توافق نکردیم؟ چه به سرش اومد؟ همین موضوع برجام که حالا در ادامه حتما بهش میپردازیم، موضوعات اسنپبک و غیره اگر وقت بود البته. لذا تاریخ تجربه میگه آمریکای پایبند به هیچ اصول اخلاقی، به هیچ کدوم از اصول بین الملل و قواعد جهانی نیستند. پس معتقد این آتش‌بس نقض خواهد شد؟ علل قاعده گذشته این، مگر اینکه همین نکته که خدمتتون عرض کردم، این اضمحلال بیشتر رژیم و شکست‌های مفتضحانه و این سراشیبی سقوطی که رژیم الان در اون دوچار شده، این حکم کنه که این در واقع توافق رو برای مدتی نگه دارن تا بتونن این رژیم از این در واقع سیر نزولی سقوط حفظ کنه. متشکرم. سردار، حالا با توجه به تجربه‌ای که آقای دکتر اشاره کردن از به ویژه آمریکایی‌ها و به تبع اون رژیم صهیونیستی که پایبندی به این توافقات وجود نداره، حالا برخی معتقدن که یک تفاوتی که اتفاق افتاده اینه که تا پیش از این خب حماس یک کارت مهمی تحت عنوان گروگان‌ها یا اسرا رو در اختیار داشت و شاید یک ملاحظه از سمت رژیم، و الان طی این آتش‌بسی که اتفاق افتاده عملاً با آزادسازی این اسرا اون کارت هم از حماس گرفته شده و عملاً شاید دیگه رژیم خیلی ملاحظه اسرا رو هم نداشته باشه که بخواد مثلا کار رو تمام بکنه. برخی این تحلیل رو مطرح میکنن. اگر بپذیریم که آتش‌بس نقض خواهد شد در ادامه با توجه به این اظهاراتی که مطرح میشه و سابقه‌ای که بهش اشاره کردن، فکر میکنید سناریوهای محتمل برای آینده غزه چه خواهد بود؟ آیا حماس واقعا تن خواهد داد به این خر سلاح؟ نه خیر، من که اعتقاد دارم به هیچ عنوان حماس تن به خلع سلاح نخواهد داد. این اعتقاد من با شناختی که قبل داشتیم و خصوصا شناختی که در این 2 سال دیدیم از این مردم قهرمان، واقعا قهرمان واقعی این نبرد جانانه، مردم مظلوم فلسطینن. و الا کسانی که این همه امکانات در اختیارشونه، هواپیمای بلند میشه، زن و بچه و کودک و اینا رو میکشه، برمیگرده میاد میشینه، که جنگ نیست. ببینید شما 8 سال دفاع مقدس رو یه مروری بکنید، ببینید خلبانهای ما از بین اون همه پدافند میرفتن تا بغداد، اونجا یه پل رو میخواستن بزنن، یه دوچرخه اونجا رو پل رد میشد، میرفتن دور میزدن که این نفر بیگناه رد بشه بیان بزنن. خب این قهرمان ماست. اینا بلند میشن، میدونن که تو این چادرها زن و بچه مردم هیچ نیرو مسلحی نیست، میان این چادرها رو میزنن، میان این مدرسه رو میزنن، این بیمارستان رو میزنن، این کلیسا رو میزنن، این مسجد رو میزنن. این جنگی نیست، یه نوع خباثت بوده که الان این رو قطع کردن. من همین اخیر برنامه بود توی همین فیروزآباد استان فارس، گفتم اگر مردن واقعا این خبیثایی که مدعی توانمندی جنگی هستن، 1000 نفر از همین اینها که بهترین آموزش‌های نظامی رو دیدن بیارن در یه جای برابری، ما هم 100 نفر از همین عشایر فارس رو میاریم بجنگن با هم. این مرد جنگن اینا. اسمش جنگ نیست، اسمش جنایته. حالا شما آینده این اتفاق رو چی پیش بینی میکنید؟ ببینید جانی چه آینده میتونیم براش پیش بینی بکنیم؟ هر آن اراده بکنه برمیگرده. اما همینطور که آقای دکتر فرمودن واقعا الان گیر افتادن، هر روز بیشتر داره آبروشون میره. نه، ببین صحبت از این هستش که الان بعد از آتش بس که تقریبا خیلی اصلا اون چیزی نبود که حالا ما بگیم آقا 4 تا اسیر اینا مثلا داشتن، احترامی برای اینا قائل بودن. من اعتقادم اینه نه آمریکا نه اروپا نه خود همین نتانیاهو اینا هیچ احترامی برای اسراشون هم قائل نبود. نه، اون طرح ژنرالای رژیم که اصلا این رو تایید میکنه. منتها بحث اینه که برخی معتقدن همین الان خب حماس تقریبا کنترل غزه رو مجدد به دست گرفته، که خیلی متحیرن از این اتفاق که حماسی که بعد از 2 سال
یک جنگ طولانی مدت رو با رژیم داشت، الان چگونه کنترل غزه رو همچنان در دست داره و معتقدن که با توجه به این توانایی این کنترل ادامه دار خواهد بود و مدیریت غزه به اونهاست. اما چیزی که ترامپ توی طرحش مثلا بهش اشاره کرده بود که یک حاکم موقتی به اسم تونی بلر رو اونجا بذاره و نیروهای بین‌المللی حاکم بشن، اینم یک سناریوی دیگری بود. از بین سناریوهای محتمل شما کدوم یک رو قوی‌تر می‌دونید؟ یعنی فکر می‌کنید آینده غزه به کدام سمت خواهد رفت؟ آینده غزه من 100% میدونم که مال خود فلسطینی هاست و با این مردانگی و شجاعتی که داشتن، با این ایثاری که کردن، حتما شما الان میگم الان این روزا خودتون دارید با چشم میبینید حماس اسلحه به دستشون توی ماشین میان، اسرا رو میارن تحویل میدن، اسرای خودشون رو تحویل میگیرن، یعنی تو میدانن. بعد از 2 سال که اینا معتقد بودن ظرف مثلا 1-2 ماه حماس رو پاک میکنن، اثری دیگه از حماس نخواهد بود. خب یعنی چی؟ معنیش اینه که اینا شکست خوردن. تو این شکست نمیخوان مفتضح تر از این بشن. من اعتقادم اینه که بعید میدونم اینا مجدد شروع کنن، فقط تهدید میکنن. یعنی جنگ دیگری مجدد به نظرم شکل این میرسه که اینها به این زودی‌ها این دوباره جنایت رو شروع نمیکنن. حتی با این تجربه که آقای دکتر عزیزی گفتن؟ بله من اعتقادم اینه که اینا به این زودی‌ها شروع نمیکنن. منتها خب عربده میکشن. خدا رحمت کنه حضرت امام، فرمودن شیرایی که پیر میشن وقتی میخوان نره بکشن از 2 جا صدا در میاد. حالا من اعتقادم اینا الان همین وضعیت رو دارن. خیلی متشکرم. آقای دکتر شما راجع به اجلاس شرم الشیخ نظرتون چیه؟ فکر میکنید که اساساً برگزاری چنین اجلاسی مثلا بحث مدیریت بحران رو داشت، یک کار نمایشی بود، اساساً راهبردی باید به این ماجرا نگاه کرد یا تاکتیکی باید به این ماجرا نگاه کرد؟ خب ببینید، اجلاس شرم الشیخ که در ادامه طرح در واقع رئیس جمهور آمریکا بود، طرح 20 ماده‌ای رئیس جمهور آمریکا که البته خب دامادش رو آقای ویتکاف اینا اومدن در میداندار این بحث شدن. آمریکایی‌ها الان در شرم الشیخ خودشون رو ناظر معرفی کردن، ناظر بر این توافق، و کشورهایی مثل قطر، ترکیه، مصر، اینها هم در واقع واسطه این گفتگوها و این توافق شدن. من اعتقادم این است که خود این بیشتر یک رویکرد سیاسی و به منظور همون در واقع هدفی است که در بخش اول عرض کردم، برای اینکه این افتضاحی رو که بار آورده بودن نمیتونستن جمعش کنند رو این در قالب این سناریو جمع کنن، مثلا یک دستاورد سازی، این رو برای خودشون یک دستاورد معرفی کنن و بازم بگن ما خالق جنگ هستیم، میدان جنگ رو مدیریت میکنیم، پایان جنگ هم دست ماست. یه نمایش این چنینی. یه بازیگرانی داشت شرم الشیخ که همین کشورهایی است که عرض کردم اومدن و خیلی هم تحقیرآمیز در واقع باشون برخورد شد. نمیدونم شما حتما بیشتر از بقیه دیدید که چطور با اینا برخورد کرد رئیس جمهور در واقع آمریکا که هیچ تعادلی در رفتار نداره. خب اگر که بخوام از این زاویه به موضوع نگاه بکنیم، دستاورد سازی برای خودشون میخواستن داشته باشن و اینکه خودشون رو هم میانجی هم ناجی معرفی کنن. ولی اینکه حالا شاید این سوال رو از سردار اسدی پرسیدید، من هم اینجا اشاره کنم، آیا اینها پایبند میمونن؟ آیا اینا در آینده میتونه یک مبانی جدی برای صلح فراگیر و حقوق حقی مردم مظلوم فلسطین؟ به نظر میاد خب گفتم که هم آمریکایی‌ها هیچ وقت پایبند نبودن، رژیم که یک رژیم جعلی و فاقد هیچ مبانی بین المللی است. از اون طرف شما روبرو هستید با یک جنبشی به نام حماس که برگرفته از یک اعتقاد عمیق دینی انقلابی و با اندک امکاناتی. ببینید من فکر میکنم
با توجه به این که اساس این اجلاس برای تغییر موازنه بود، این احتمال رو باید داد که اگر در ادامه این برداشت رو کنن که شرایط فراهم هست برای ادامه این نبرد و میتونن دستاوردی باز داشته باشن، هر حال با توجه به اون سابقه و پیشینه ممکنه زیر همه این رعده ها و زیر میز بزنند و همه اینا رو نادیده بگیرن. گفتم تجربه اینو میگه، تاریخ هم اینو میگه. اما یه نکته هست، آیا رژیم که امروز در باطلاقی فرو رفته و شرایط داخلیش، احزاب سیاسی داخل رژیم، اعتراضات داخلی، مشکلات اقتصادی، شما بخش‌های مختلف، اصلا همین نبرد 12 روزه ما فشار همه جانبه‌ای که بر سرزمین‌های اشغالی وارد کرد کنار هم بذاری، علل قاعده این شاید در کوتاه مدت براش در واقع ورود مجدد مهیا نباشه. اما عرض کردم این که اینها خلاصه به هر حال تعهداتشون رو نادیده بگیرن، بگن الان یه فشار رو اون برداشته شده، اسرا رو پس گرفتیم، شاید این یک در واقع بخشی از حرکت‌های کوچک رو شاهد باشه. حالا اجلاس شرم الشیخ رو جناب عالی اشاره کردی و موضوع جمهوری اسلامی ایران که خب دعوت اتفاق افتاد ولی جمهوری اسلامی ایران شرکت نکرد. برخی شاید در داخل هم حتی این رو مطرح می‌کردن که یک فرصت سوزی برای جمهوری اسلامی ایران بود. من سوالم رو اینگونه مطرح می‌کنم که حضور جمهوری اسلامی ایران در شرم الشیخ آیا میتونست منفعتی برای ما داشته باشه؟ ببینید، اول این رو در نظر داشته باشید که ما اگر می‌خواستیم تو اجلاس شرم الشیخ بریم، با روبرو با چه کشورها و سران نظامات سیاسی می‌شدیم. ما یعنی می‌خواستیم بریم در یک اجلاسی با حضور رئیس جمهور آمریکا که علیه ما جنگیده، بریم وارد یک در واقع میدان نشست، مذاکره، گفتگو، هر چی، حتی یه عکس یادگاری. اگر اینکه اصلا بخش دومش اینه که اونهایی که دارن میگن که برای ما دستاورد داشت، احتمالاً نه آمریکا رو خوب شناختن، نه سیاست‌های آمریکایی‌ها رو خوب دونستن تشخیص بدن، نه این اهداف پلیدی که بر رژیم جنایتکار صهیونیستی حاکم هست. به نظر میاد در واقع دارن دچار یه خطای تحلیل میشن. ما که هیچ دستاوردی در این اجلاس برای خودمون قائل نبودیم و به طور قطع و یقین میتونم این رو عرض کنم بهترین کاری که انجام گرفت همین بود که جمهوری اسلامی حضور پیدا نکنه. بنده به عنوان نماینده مردم عزیز ایران اسلامی و استان فارس، حالا کمیسیون امنیت ملی، تقدیر میکنم از این نگاه خوب و این حرکت هوشمندانه. رفتن ما نه دستاورد سیاسی برای ما داشت، نه دستاورد اقتصادی داشت. من نمیدونم واقعا چه دستاوردی میتونست داشته باشه. اما از اون طرف اگر میرفتیم با این رفتارهای تحقیرآمیز، این برخوردهای قلدرمآبانه، این رفتارهایی که حالا بیشتر گفتم یک حرکت‌های نمایشی بود، به نظر میاد بهترین کار همین بود که جمهوری اسلامی شرکت نکنه. هیچ دستاوردی هم ما اگر میرفتیم برای این در ادامه هم که رئیس جمهور آمریکا راجع به صلح صحبت کرد، حتی اشاره کرد که دومادش به عنوان کسی که مأموریت پیدا کنه برای برقراری رابطه و صلح با ایران، باز هم شما بر همین موضوع هستید. ببینید، خود رئیس جمهور آمریکا که بارها این راهبرد اعلام کرده، صلح از طریق جنگ، صلح از طریق جنگ. ببینید صلحی که آقای رئیس جمهور آمریکا، آقای ترامپ دنبالش هست یا مطرح میکنه، اون اساسا اون مبانی صلح رو هیچ وقت نمیخواد مورد توجه، مورد اقدام قرار بده. اون یک اقدام تحمیلی دیکته شده قلدرمآبانه یک طرفه رو میخواد اسمش بذاره صلح. اصلا صلح اگر بر اساس یک چهارچوبی که بر همه موازین بین الملل حاکم هست، خب اون یه بحثی است. اما آقای خسروی، واقعا حالا من به عنوان یک استان فارس که شما امشب مهمان هستید، واقعا با یک فردی، یک دولتی، یک نظام سیاسی مثل آمریکا که عرض کردم به هیچ کدوم از اصول در طول تاریخ پایبند نبوده، افتخارش در واقع در جنگ جهانی دوم اون حملات به هر حال به شیمیایی بوده، حملات اتمی بوده، در
این 40 خورده ای سال حمایت از دشمنان ملت ایران بوده، حضورش مستقیم در جنگ تحمیلی 8 ساله، مستقیم در جنگ 12 روزه، حمله به مراکز هسته‌ای ما، کشتار فرماندهان و شهدای شهید کردن فرماندهان ما و مسئولین ما، واقعا اینو مبانی داره. من میخوام عرض بکنم که این همون شو سیاسی است که در ادامه. البته ما میدونیم که آمریکایی‌ها دنبال یک اقدام زیرکانه هستن، اینجا میخوان خودشون رو خلاصه دوباره منادی صلح و مذاکره و گفتگو قرار بدن. یه سوال، مگه ما با آمریکایی‌ها پای میز مذاکره نبودیم؟ مگر ما 5 دور مذاکره رو با آمریکایی‌ها دنبال نکردیم؟ مگر ما در مسقط، در روم 5 دور مذاکره گفتگو که حالا اگر گفتم فرصتی شد از روز اول که تیم مذاکره کننده ما رفت در مسقط و اون نامه 10 بندی رو داد به وزیر امور خارجه مسقط که این رو بدید به آقای ویتکاف. آقای ویتکاف ما اومدیم برای مذاکره اومدیم، اما میدونیم شما خلاصه در مذاکره جدیت لازم رو ندارید، عزم ندارید، اراده ندارید. ما اومدیم رو موضوع هسته‌ای با شما مذاکره میکنیم، اما شما باید اصل غنیسازی رو بپذیرید. همه بحثایی که حالا بارها مطرح شده، آقای ویتکاف گفت ای زن همین باشه، ما هم قبول داریم. هست که حی حاضر وزیر امور خارجه عمان خب همه رو قبول کرد. آقای ویتکاف چی شد در ادامه؟ از روز دور اول به دور دوم باز باشه آماده هستیم ساختار مذاکره رو با هم تعریف بکنیم، بشینیم ما هم هم روزهای اول نمیگفتن که ما غنیسازی رو برای شما قائلیم، میشینیم رو میزان صحبت میکنیم. من نمیگفتم ما تحریما رو حاضریم تو همین گفتگوها جمع کنیم. چی شد از دور سوم، چهارم و دور پنجم هم که دیگه با اون افتضاح تمام کردن، بعدم میز مذاکره رو تبدیل کردن به میدان جنگ. آیا برای آمریکا میز مذاکره و میدان جنگ با هم تفاوتی داره؟ آمریکایی که تفاوتی بین میز مذاکره و میدان جنگ قائلی صلح طلبه، اهل مذاکره هست، اینها که خیلی دیگه شاید روشنه. نمیدونم میشه به آقایونی که این روزا مدافع صلحی هستن که ترامپ با این سابقه، آمریکا با این پیشینه مطرح میکنه هستن، به نظر میاد دوچار یه مقداری سطحی نگری شدن، یا دشمن رو خوب نشناختن، آمریکایی ها رو خوب نشناختن، یا اینکه هنوز خلاصه به این باور نرسیدن که جمهوری اسلامی ایران روی اصول خودش عزتمندانه میایستاد. متشکرم، ممنونم از شما سردار. حالا بعد از اتفاق عملیات طوفان الاقصی این 2 سالی که پشت سر گذاشتیم، خسارت‌های بعضا جبران ناپذیری هم به جبهه مقاومت وارد شد. شهادت سید حسن نصرالله، جانشینان او، و از اون طرف در غزه و حماس آقای شهید اسماعیل هنیه، یحیی از سنوار و مابقی، و ماجرای سوریه که اتفاق افتاد. آیا همچنان معتقدید که بعد از 2 سال تضعیفی در جبهه مقاومت شکل نگرفته؟ حالا ما سربازای امام خمینی هستیم، رحمت خدا به روح بلند ایشون که همه مردم دنیا مدیون این مرد بزرگ هستن، چه بدانن چه ندانن. ایشون فرمودن بکشید ما رو، ما قوی تر میشویم. این جمله یه جمله است که گفته میشه ولی فهمش برای همه کس آسان نیست که بکشید ما رو، ما قوی تر میشویم. شما اگر برگردید انقلاب رو به اولش برسید، میبینید سال 42 یک حرکتی از حضرت امام شروع شده و یه تعدادی اونجا شهید شدن از سرمایه‌های همین مردم، از توی ورامین گرفته، توی تهران، توی شیراز، تو خیلی جاها. بعد میایم در مقطع خود پیروزی انقلاب، تعدادی شهید شدن و به نظر من اینا ثمن انقلاب بودند. یعنی یک معامله بزرگی در عالم داشته انجام می شده، باید وجهش رو پرداخت می کردیم که این معامله انجام بشه. و حضرت امام یک سرپلی گرفتند از همه جنایتکاران کره زمین، از همه شیاطین. اون سرپل ایران بود که این مستعمره آمریکا بود. در واقع ها، یعنی بنده سرباز بودم و دیدم که چجوری ما مستعمره بودیم.
که یک گروهبان می اومد توی تیپ دسفول، همه تیپ از فرمانده تیپ، جانشین تیپ تا اون سرباز، همه باید دست به سینه این گروهبان بایستند. حالا تازه اومده چی بکنه؟ اومده به ما دستور بده این نفربرهایی رو که پول دادید خریدید، حق ندارید یه پیچشو دست بزنید، این رو باید بفرستید برای تعمیر آمریکا. خب ما یه مستعمره بودیم، امام این سرپل رو گرفت و توسعه داد و امروز این جنگ بین حق و باطل گسترش پیدا کرده در پهنه کره زمین. یعنی اون کسی که امروز در دانشگاه آمریکا پرچم فلسطین رو دست میگیره میاد، این ادامه حرکت هست امامه. خب این فلسطین قبل از سال 42 ببینیم چه وضعیتی داشته و تازه توی پیروزی انقلاب ما ببینیم چه وضعیتی داشته. خدا میدونه که این مردم جرأت این که یه سنگ به دست بگیرن نداشتن، ولی با سنگ شروع شد، با فلاخن شروع شد، با اسلحه شروع شد، به طوفان الاقصی رسید و شما خواهید دید همونطوری که مقام معظم رهبری فرمودن ما به قله نزدیکیم. مردم ما باید این رو بفهمن که به قله نزدیکیم. این مجموعه که شما میگید از یمن بگیرید تا بیایید کنار دریای مدیترانه، همه این مجموعه یک مجموعه است که دنیا رو داره بیدار میکنه و همه مردم آزاده جهان دارن بیدار میشن. بله ممکنه خیلی معذرت میخوام، عذر میخوام از مردم شریف ایران، یک کسانی خوششون بیاد بهشون بگن گاو شیرده و واقعا هم گاو شیرده هستن، روزانه بالای 10 میلیون بشکه نفتشون رو غارت میکنن میبرن، تو سرشون هم میزنن، کیفم میکنن از اینی که آمریکا بهشون میگه گاو شیرده. ولی مردم آزاده ما این چنین مطالبی رو نمیپسندن. شما همین شرم و شیخی رو که فرمودید، همه اونایی که اومدن چه منفعتی بردن غیر از تحقیر؟ چیز دیگه بردن. و حالا فکر کنید اگر رئیس جمهور ما میرفت اونجا، یعنی واقعا این رو کمتر از دیگرون تحقیر میکرد. این من نمیتونم بگم آدم ناسالم، فقط میتونم بگم انسان نمایی که هیچ بوی از انسانیت نبرده. خب دیدی دیگه با دوستان خودش، بابا این میزبان، حداقل این میزبان دستشو دراز کرده که به شما دست بده، اینطوری باید بهش اهانت بکنن؟ شما ببینید واقعا به رئیس جمهور، نمیدونم به نخست وزیر، به اینایی که اونجا بودن چه برخوردی کرده. وقت توقع بعضی ها چیه که حالا مثلا ما میرفتیم اونجا همون منفعتی که اونا میبردن ما میبردیم دیگه و ما بیشتر از بقیه. شک نکنید اگر رئیس جمهور ما میرفت اونجا، چون یه نمایش بود، یه شو بود و آمده بودن برای همین و الحمدلله که واقعا ما رئیس جمهور و حالا تشکیلات وزارت خارجه ما توی مسائل الحمدلله بسیار بسیار عالی عمل کرده. خیلی متشکرم. و آقای دکتر عزیز شما اشاره کردید به بحث موازنه قدرتی که در پس این آتش بس و اجلاس شرم الشیخ جان درست موازنه نبرد. بله. این موازنه به چه سمت و سوی به نظر شما تغییر کرده در حوزه سیاسی و در حوزه دفاعی؟ خب من میخوام اون سوالی رو که پرسیدید که آیا حماس، جبهه مقاومت، از بعد از عملیات طوفان الاقصی تا به امروز و اتفاقاتی که در طول این مدت افتاده تضعیف شده، از بین رفته، من میخوام این رو پاسخ بدم. بله ما 5 دقیقه تا پایان گفتگو فرصت داریم کاری سعی جمعی می‌کنم. هم سر داشته نگاه کنید ما یه وقت میایم یک مجموعه رزم رو مثل همین سازمان هایی که حالا توی قواعد پذیرفته شده هست بررسی میکنیم، میگیم باید اینقدر عده تجهیزات، نیرو، امکانات، یه نوع بررسی هست متکیس به میزان امکانات، تجهیزات و خب شاید این رو وقتی مبنا قرار بدیم میگیم این تجهیزاتش آسیب دیده، هواپیماش دچار صدمات فراوانی شده، توان رزمش رو از دست داده. آیا توان رزم یک نیروی معتقد به مبانی دینی انقلابی یعنی نابودی؟ علالقاعده این تعریف
با این مبانی که ما داریم خیلی سازگاری نداره. میخوام این رو اینجوری در واقع توضیح بدم. حماس امروز پیروز میدان است، جبهه مقاومت پیروز میدان، چون تونسته در قالب یه فرهنگ، یه اعتقاد، یه حرکت مبتنی بر ارزش‌های انسانی خیلی ها رو پشت سر خودش بیاره. شما در ابتدای طوفان الاقصی برای چه تعداد از این کشورها، مردم این کشورهای اروپایی، آمریکایی حاضر بودن در واقع بپذیرند که رژیم صهیونیستی یه رژیم جنایتکار هست، ولی با همین حرکت قهرمانانی که میگم هزینه زیاد دادن توی حوزه شهدای مردمی، اما ثابت کردیم که این جبهه حق اون ادبیات که سالها به نام هر حال اونا میگفتن الموت لاسرائیل، ما هم در ایران با اون ادبیات خودمون یک واقعیت، این رژیم جنایتکار هست، آمریکا شر مطلق است. این اثبات شد در سایه همین نبرد. یعنی پیروزی، یعنی موفقیت. موفقیت چی؟ موفقیت گفتمان، موفقیت اون فرهنگی که سالها خالقش بودن. این پیروزی است. اما وقتی میگم بله ممکنه تجهیزات، عده، نیرو، بله ممکن آسیب دیدن، نمیشه این رو هم منکر شد، نباید هم منکر شد. اما آیا قابل بازیابی است؟ قابل بازسازی است؟ میتونه دوباره قطعا میتونه برگرده. همون تفکر حاکم باشه، همون فرهنگ اعتقادی حاکم باشه، میتونه دوباره تجهیزات، امکانات، بلکه بهتر. مگه ما روز اولی که جنگ رو با رژیم بحث داشتیم چی داشتیم؟ در انتهای جنگ ببینید چه شرایطی داشتیم. امروز چه شرایطی؟ چون به این باور رسیدیم که باید از دل این جنگ خود اتکایی به دست بیاد. مطمئن باشید همین نبرد جنبش حماس و مردم مظلوم فلسطین که با یک رژیم جنایتکار در آینده اونا رو به عنوان خودکفاترین در واقع جنبش متکی بر توانمندی‌های داخلی رو انشاءالله به نمایش میگذاره. این رو خواستم خلاصه داشته باشید. اون سوال دومتون که در رابطه با موازنه بود. ما معتقدیم که واقعا شرم الشیخ فقط برای تغییر موازنه به نفع رژیم صهیونیستی بود و برای بیرون کشیدن رژیم از این منجلاب و این باطلاقی که گرفتار شده بود. اتفاق افتاد به نظرتون؟ ببینید الان اگر که خب ادامه این روند بسیار مهم هست. بنده معتقدم آمریکایی‌ها برای نجات رژیم اومدن تو این مرحله تونستن رژیم رو از یک در واقع نابودی حتمی، این رو باز کوچیک نبینه، اون بخش حماس و رژیم رو فقط نبین، یا اون حرکت جهانی که شروع شد، اون حرکت فراگیر که در همه کشورها شروع شد، اون در واقع اون تنفری که جهان از رژیم صهیونیستی ایجاد شد درش، اون انزوایی که داشت رژیم صهیونیستی در اون گرفتار میشد، احکامی که برای سران رژیم صهیونیستی، اینها رو همه رو ببینید. به هر حال آمریکایی اومدن برای نجاتش و من فکر میکنم حالا در آینده باید متناسب با تحولات. متشکرم. ممنونم. کمتر از یک دقیقه فرصت داریم سردار، نکته باقی مانده اگر جناب عالی اشاره بفرمایید. من میخوام اینو بگم که ما یه سری اعتقادات داریم که اعتقادات ما میگه الملک یبقا مع الکفر ولا یبقا مع الظلم. این ظلمی که الان آمریکا، ببینید ما هم میگیم رژیم، او رژیم دست نشانده اروپا و آمریکاست. اگر این رژیم نباشد اروپا نیست، آمریکا نیست، و اگر آمریکا و اروپا نباشد اصلا رژیمی وجود ندارد. اینها با هم پیوستند و در رأس شیطان بزرگه. ما نباید غافل بشیم. حضرت امام در دفاع 8 ساله ما فرازهای بسیار ارزشمندی دارن. خب خیلی هم میگفتن تلفات، نمیدونم خسارت فلان، اینا رو میگفتن. امام فرمودن ما برای یک لحظه از جنگ 8 سالمون نادم و پشیمان نیستیم. ما در جنگ فهمیدیم باید روی پای خودمان بایستیم. ما در جنگ دوست و دشمن خود را شناختیم. ما در جنگ انقلابمون رو به جهان صادر کردیم. ما در اصلا اینا رو بریم بخونیم دوباره،
بفهمیم که بابا این جنگی که اتفاق افتاده خیلی عزت آورد برای اسلام. بسیار خوب، خیلی متشکرم. خواهش ممنونم سعد اسدی از حضور جناب عالی در این گفتگو و آقای دکتر عزیز سپاسگزارم از شما. ممنونم. سلامت باشید. ما هم از شما سلامت باشید. تشکر میکنیم، هم از مردم خوب ایران، خصوصا مردم استان فارس که ما افتخار نوکری اونها. سلامت باشید. تشکر از شما که ما را از استان فارس تماشا کردین. شب شما بخیر و خدا نگهدار. خیلی ممنونم. متشکرم. دست شما در نکنه. سلام.